قدرت نظامی اردوی ملی و اسلامی افغانستان. در 2 سال گذشته اردوی ملی افغانستان چه دستاوردهایی داشته؟ هدف از ایجاد این اردوی قوی و منظم در افغانستان چی می باشد؟ اردوی ملی افغانستان چه نقشی در بازسازی افغانستان دارد؟ این برنامه اولین قدرت‌نمایی وزارت دفاع ملی افغانستان است. د افغانستان د اسلامی امارت محترم رئیس الوزراء که در اولین سالگرد خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان در میدان هوایی بگرام با حضور مقامات بلندپایه حکومت امارت اسلامی افغانستان برگزار گردیده بود. در این برنامه حکومت امارت اسلامی تجهیزات بجامانده از آمریکا و حکومت پیشین را به نمایش گذاشت که بسیار از مردم جهان را شگفت زده کرد از این قدرت نظامی که در دست دارد. حکومت امارت اسلامی هرچند تا به حال هیچ تجهیزات نظامی از کدام کشوری خریداری ننموده، اما با ترمیم وسایط نظامی تخریب شده حکومت پیشین افغانستان و نیروهای خارجی در تمام عرصه‌ها اردوی ملی خود را تجهیز نموده است. اردوی ملی افغانستان امروز پله‌های نخست را پیموده است و در حال مبدل شدن به یک اردوی قدرتمند در منطقه می باشد. یکی از دستاوردهای فوق‌العاده مهم در 2 سال گذشته همان ایجاد اردوی مسلکی در افغانستان است. امارت اسلامی افغانستان توانسته است بنیاد اردوی قوی و قدرتمند را چنان بگذارد که متکی بر قوانین اسلامی و اراده مردم بوده و از اوامر رهبران دولت بدون آنکه ملاحظات سیاسی داشته باشند پیروی نمایند. اردوی ملی ممثل اراده دولت اسلامی افغانستان است و در خدمت مردم می باشد. لااقل ادعا کرده می توانیم که چنین خصوصیات را هیچ کدام از اردوهای ملی در سطح منطقه ندارد. که غیر سیاسی باشند و متکی بر اوامر اسلام، دولت و ملت باشد. امارت اسلامی افغانستان با وسیله این اردو حاکمیت و اقتدار ملی را در مقابل باغیان و مزدوران بیگانگان تمثیل می کند. امارت اسلامی افغانستان تلاش دارد تا اردوی افغانستان را مبدل به یک اردوی توانمند و بی‌نظیر در سطح منطقه بسازد. اردوی مسلکی نیازمند اصلاحات ساختاری و رسیدگی بر امور آموزشی و تعلیمی است. لازم است تا در سطح تجهیزات محاربوی اردوی ملی افغانستان را از مهارت‌های بهتر برخوردار بسازند. تمام پیشرفت‌های مثبت فوق ذکر در حال صورت می‌گیرد که افغانستان به نمایندگی از تمام کشورهای منطقه و جامعه جهانی علیه شبکه‌های متعدد تروریستی منطقه
و جهان جنگ می کند. بناهن داشتن یک اردوی نیرومند، مسلکی و تخصصی منابع برای این نیروها نه تنها در شکست تروریسم در افغانستان کمک می کند، بلکه در کاهش سطح تهدیدات تروریستی در خارج از افغانستان نیز مؤثر است. بناهن داشتن یک اردوی نیرومند، مسلکی و تخصصی نه تنها در شکست تروریسم در افغانستان کمک می کند، بلکه در کاهش سطح تهدیدات تروریستان در خارج از افغانستان نیز مؤثر است. اردوی افغانستان صرفاً تمرکز بر جنگ با شورشیان را نخواهد کرد، بلکه اردوی آموزش دیده و مجهز خواهد بود که از حاکمیت ملی، تمامیت اراضی و استقلال افغانستان نیز دفاع خواهد کرد. و در سطح منطقه یک شریک و همکار خوب در بخش امنیت خواهد بود و اعتماد مردم افغانستان را برای حفظ و امنیتشان به دست آورده است. وزارت دفاع ملی با ترمیم تجهیزات بجامانده از حکومت پیشین و آموزش نیروهای نظامی می‌خواهد یک اردوی قوی و منظم را در سطح منطقه و حکومت گذاری برای مردم افغانستان و دفاع از خاک، مال و جان مردم در افغانستان بسازد. این نیروها تمام آموزش‌های مسلکی را در اردوهای نظامی فرا گرفتند و آماده رویارویی با دشمنان افغانستان هستند. این نیروها نه تنها در عرصه نظامی بلکه در بازسازی افغانستان نیز نقش پررنگ دارند. سرکسازی و رساندن کمک‌های اضطراری برای آسیب دیدگان آفات طبیعی نیز به کمک مردم می‌پردازند. در این اواخر وزارت دفاع ملی 80 فرمان طیاره‌های مختلف نوع نظامی را در اردوهای این وزارت توسط انجینران مسلکی این وزارت ترمیم و آماده خدمتگزاری نموده است. همچنان بیش از 20 تانک چندار نوع روسی که در حکومت پیشین تخریب شده بودند و غیر قابل استفاده ساخته بودند، ترمیم و آماده محاربه در میدانهای نبرد نموده است. آهسته آهسته اردوی ملی افغانستان به یک اردوی منظم، آموزش دیده و مسلکی در منطقه مبدل شده است. فعلا این اردو از تمام امکانات نظامی برخوردار شده است و توانایی مقابله با دشمنان افغانستان را در تمام نقاط این کشور دارد.